سلام به کانال زنگ آشپزی خوش اومدین. بریم با هم طرز تهیه شیرینی پنجره یا نون پنجره رو ببینیم. یه شیرینی فوق‌العاده خوشمزه، ترد و پرطرفدار. درست کردن این شیرینی خیلی راحت و خیلی سریع آماده میشه. بریم با هم آموزشش رو ببینیم. مواد لازم: نشاسته گندم یا گل 75 گرم که میشه حدوداً 2/3 لیوان یا یه مقدار بیشتر از نصف لیوان دسته‌دار فرانسوی. آرد سفید 75 گرم که اینم حدوداً 2/3 لیوان دسته‌دار فرانسویه. برای برداشتن آرد بهتره که آردو کمی هم بزنید و بعد کم کم بریزینش داخل لیوان تا حالت فشرده نداشته باشه و وزنش دقیق‌تر و نزدیک‌تر باشه به مقدار مورد نیازتون. آرد برنج 30 گرم یا 2 قاشق غذاخوری پر که بهتره برای برداشتن آرد برنجم اول کمی همش بزنی تا از حالت فشردگی در بیاد و بعد به اندازه مورد نیاز ازش برداریم. 5 عدد تخم مرغ همدمای محیط، به مقدار دلخواه پودر قند یا پودر شکر برای پاشیدن روی شیرینی یا بعد آماده شدن، 1/4 پیمانه یا 60 میلی لیتر شیر سرد که وزنش حدوداً 55 گرمه و حدود 5 قاشق غذاخوری پره. گلاب 1 قاشق غذاخوری پر و وانیل 1/4 قاشق چایخوری که اگه از وانیل شکری استفاده میکنی میتونی از مقدار بیشتری هم استفاده کنی. برای درست کردن شیرینی بهتره که به جای پیمانه از ترازو استفاده کنین تا خیلی بهتر نتیجه بگیر. البته من مواد رو داخل لیوانم ریختم که کسایی که ترازو ندارن هم بتونن از دستور استفاده کنن، اما تا جایی که میتونی سعی کنین حتما مواد رو وزن کنین. خب برای شروع داخل یه ظرف نشاسته رو میریزیم. شیر سرد رو اضافه میکنیم و کمی هم میزنیم که نشاسته یه مقدار حل شه. گلابم بهش اضافه میکنیم و دوباره هم میزنیم تا کمی حل شه و باز شه نشاسته. هم زدنش شاید کمی سخت باشه چون مقدار شیر و گلابمون کمه و نشاستمون خیلی سریع حل نمیشه. باید کمی همش بزنین تا به این حالت در بیاد. خب حالا یکی از تخم مرغا رو به موادم اضافه میکنم و کمی هم میزنم تا رقیق تر و شلتر و راحت تر بتونم مواد رو با هم مخلوط کنم. من از این مرحله به بعد و با همزن دستی هم میزنم که موادم یک دست‌تر شه. خب حالا تخم مرغ دومم اضافه میکنم و در حد مخلوط شدن همش میزنم. و بعد 3 تا تخم مرغ رو هم اضافه میکنم. و وانیلم اضافه میکنم که بوی تخم مرغ رو بگیره. و حدود 30 ثانیه با همزن دستی یا چنگال میزنم تا موادم خوب با هم مخلوط شه و یک دست شه. برای درست کردن این شیرینی نیازی به همزن برقی و هم زدن زیاد نداریم و میتونی خیلی راحت بدون همزن هم درستش کنی. خب من مواد رو حدود 30-40 ثانیه زدم و به این حالت در اومد. کاملا یک دست شده و فقط داخلش چند تا نشاسته به حالت تکه‌ای مونده که مهم نیست چون قرار مواد رو مرحله آخر از صافی رد کنیم.
خب حالا آرد و الک میکنم و به موادم اضافه میکنم. و با موادم مخلوطش میکنم. آرد برنجم اضافه میکنم و مخلوطش میکنم. آرد برنج شیرینی رو ترش‌تر میکنه. حتما از آرد برنجم استفاده کنیم برای درست کردن این شیرینی. نیازی نیست که مواد رو هی بیش از حد همش بزنیم. فقط در حدی که مواد یه دست و آرد با موادمون مخلوط شه کافیه. خب من موادم رو کاملا با هم مخلوط کردم و الان دیگه خوب یه دست شده. غلظت موادمون هم در این حده. نه خیلی شل و آبکیه و نه خیلی غلیظه. حالا روی مواد رو خوب میپوشونم و بهش حدود نیم ساعت تو دمای محیط استراحت میدم تا خیلی یک دست‌تر شه و پیوستگی مایع شیرینیمون بیشتر شه. تا موادمون استراحت میکنه روغنم میزم داخل ماهیتابه تا داغ شه. برای درست کردن شیرینی ها من میخوام از این قالب استفاده کنم. میذارمش داخل روغن و روغن رو تا جایی میریزم که روی قالب رو بپوشونه. اگه میخواین روغن کمتری مصرف کنی میتونین از ظرف کوچیکتری استفاده کنی. خب من اجازه میدم که روغن و قالب هر دو داغ شن. خب بعد حدوداً نیم ساعت مایع شیرینی ما آماده است. کمی همش میزنم و از صافی رد میکنم که کاملا صاف و یه دست شه. خب اینم از مایع شیرینی خوشمزه ما. حالا بریم که سرخش کنیم. الان روغن کاملا داغ شده. من قالبم هم گذاشتم داخل روغن که داغ شه. چون اگه قالبمون سرد باشه مواد شیرینی بهش نمیچسبه و اگرم بچسبه یه لایه خیلی نازک از مواد بهش میچسبه. پس اجازه بدین که داغ شه. حالا مایع شیرینی رو کمی هم میزنم که مطمئن شم که نشاسته ته‌نشین نشده. قالب رو بعد اینکه داغ شد از روغن خارج میکنم و کمی تکون میدم تا روغن اضافی جدا شه. چون اگه روغن اضافی وارد مایع شیرینیمون شه موادمون رو چرب میکنه و باعث میشه که موادمون به قالبمون نچسبه. حالا قالب رو تا لبه داخل مواد فرو میکنم و بعد میذارمش داخل روغن. 1-2 ثانیه صبر میکنم و بعد قالب رو کمی تکون میدم تا شیرینی ازش جدا شه. و دوباره چند ثانیه میذارمش داخل روغن که دوباره داغ شه. 1-2 تا شیرینی اول شاید خیلی خوب در نیاد چون احتمال داره که روغنتون خوب داغ نشده باشه. بعد 1-2 تا که روغن خوب داغ شد و به دمای مناسب رسید و دمای قالبتون دستتون اومد خیلی راحت‌تر و سریع‌تر میتونین شیرینی‌ها رو درست کنین. خب دوباره من قالب رو بعد اینکه داغ شد از روغن خارج میکنم و اجازه میدم هم روغن اضافیش گرفته شه و همین که کمی دماش پایین‌تر بیاد و داغی قالب متعادل شه. چون اگه قالبمون خیلی داغ باشه وقتی میزنیمش داخل مواد باعث میشه مواد سریع ببنده و بپزه. حواستون باشه نهایتا حدود 3/4 قالب رو داخل مواد بزنید و اجازه ندین که موادتون از لبه های قالب بالا بیاد چون باعث میشه که شیرینی روی قالب رو بپوشونه و ازش جدا نشه. بعد اینکه هر دو طرف شیرینی ها رو سرخ کردیم میتونیم بزنید روی توری یا کاغذ روغن یا دستمال کاغذی یا حوله‌ای تا روغن اضافیشون گرفته شه. حین درست کردنم سعی کنید حتما هر از گاهی مواد رو هم بزنید تا نشاسته ته‌نشین نشه. ببینیم بعد درست کردن چند تا شیرینی الان دمای روغن به خوبی بالا رفته و هم شکل شیرینیامون خیلی منظم‌تر شده و هم خیلی راحت‌تر از قالب جدا میشن.
خب الان روغن اضافی شیرینیامون گرفته شد و خنک شدن. حالا میچینیم داخل ظرف مورد نظرمون و روی شیرینیا پودر قندلک میکنیم. میتونید از مقداری هلم استفاده کنید. من برای تزیین از یه مقدار خلال پسته هم استفاده میکنم. میتونید از پودر پسته هم استفاده کنید. امیدوارم شما هم این شیرینی خوشمزه رو درست کنین و از خوردنش لذت ببرین. دوستای عزیزم ممنونم از همراهیتون. لطفاً اگه این آموزش رو دوست داشتین لایکش کنین، کانالمو سابسکرایب کنین و زنگوله رو بزنین تا اگه ویدیوی جدیدی گذاشتم با خبر بشین.